آماده شدی عزیز دلم؟ قربونت برم. چند بار بهت گفتم لباس خوب بپوش. آدم اینا رو میپوشه بره خواستگاری؟ من امروز حوصله خودم هم ندارم. اگه میخوای اینجوری باشه نمیرم اصلا. باشه با همینا هم خوبه. اشکال نداره. با همینا برو. عزیزم تو حق داری بچه خودتو ببینی. پدر مادرت هم حق دارن بچه تو رو ببینن. بابا من تو رو دوست دارم. به جون خودت اصلا دلم نیست برم به این خواستگاری. الهی دورت بگردم. قربونت برم. خودت قبول نکردی طلاقم بدی. مشکلم از منه نه از تو. خیلی هم دکتر رفتیم. خدا نخواست بچه دار بشین. پدر مادرت هم حق دارن که بچه تو رو ببینن. من تو رو دوست دارم. آخه به کسی چه ربطی داره؟ میدونم مگه قراره همدیگه رو دوست نداشته باشیم؟ راستی رفتی تو اتاق با دختر حرف بزنی بهش نگی منو دوست داری یا بالاخره زنه دیگه حسادت میکنه. بهش نگی اونو خاطر بچه میخوای یا بگو تو رو دیدم ازت خوشم اومده. یه موقع هم گفت زن تو بیرون کن بگو جایی نداره که بره مجبورم نگهش دارم. گریه نکن. گریه کنی دیوونه میشم. میخوای اینجوری کنی اصلا نمیرم بابا. باشه کدوم عطر رو برات بزنم؟ من میگم حوصله خودم هم ندارم تو میگی عطر بزنم. بنداز اون باشه همینو میزنم که من اینو دوست دارم. میزنم که اونجا به یاد من باشی. ای قربونت برم. با همین لباسم چقدر خوشگل شدی. قربونت برم. الهی دورت بگردم. برو خانوادت خیلی منتظرت. خدا اصلا پام نمیره که برم عزیزم. مجبورم نکن. دوست ندارم برم. فلش بازی نکن دیگه. آماده شدی. قربونت برم. برو اونم منتظرم. برو قربونت برم. مواظب خودت باش. خدا نگهدار. خداحافظ. راقب خودت باش. خداحافظ.